سلام دوستان عزیز. در درس امروز میخوایم این رول اپ تایتل را بسازیم که در پایانی همه فیلم ها استفاده میشه، همونطور که در تا حال دیدیم. خب با وقت زیاد را نمیگیریم. کاری که باید بکنین این است همیشه که اول کلیپتان را یک ساحر انتخاب بکنین اگر داشتین. اگر خواستین کلیپ در معمولا با این جداگانه جور میشه. خب همینطور ما میکنیم، میرین قسمت فایل، از اینجا برش میگین که بلک ویدیو و ایران میگین اوکی. بلک ویدیو رو میگین اینجا اضافه میکنین و چون کش میکنین تا چقدر که دوست داشتین. بعد هم باید را شما لاک بکنین. خب میریم قسمت فایل و از اینجا میتونین شما یک تایتل قسمت فایل از اینجا بین یک تا تایتل بگیرین و بریزی بگین که رول اپ تایتل یا هرچی که دوست داشتین نام بگذارین. بعد هم میتونین از قسمت بین یکم بزرگتر بکنین و وقتی که این یکی جور شد شما میتونین بینی را همینجا اضافه کنین و ایبال اضافه شد. حالی کاری که باید بکنین این است که بین در قسمت ایره کلیک کنین تا اگر آف بود پس کلیکش کنین تا روشن شود و از اینجا بین یک تکست بگیرین، از این قسمت بینی را بگین در وسط باشه. سایزش را هم سیت بکنین، مثلا من سایزی 60 را سیت میکنم. حالا میتونین تکست دلخواهیتان را شما تایم بکنین و به خاطر که کم زیباتر بیاد یک کار بکنین که را بگین سمت چپ باشه. حالا میتونین تایم بکنین، مثلا بعضی وقتا همین هم. خب مثلا دایرکتور، ادیتور، ساوند دیزاینر، کامل، آرتیست، ویفکس، اسفکس و غیره. خب به همین شکل من کنترل A، کنترل C و اینجا کنترل V میکنم. حالا یک کاپی از بگیرین، آلت بگیرین کش کنین و بریزی بگین که سمت راست باشه. بعد میتونین هر کدام را رو برو بین ادیت بکنین، مثلا دیگه تنظیم است. در یه حال کدام مشکل دیگه شما نمیبینین، فقط بین از این قسمت روی از آپشن کلیک کنین، این انتخاب بین روی از این. بعدش هم خب اینی منظورم بود و برش بگین رول و این آوت آف اسکرین ایرام بگین اوکی. ایرام انتخاب کنین بینم اینجا، ایرام دیگه از قبل تنظیم شد و ایرام کلوز کنین بین اینجا
پلی بکنین و ببینید که تایتلتان تنظیم است. یک ذره سرعتش کم است، ایره کم میکنیم بیشتر شود. و میتونین شما دبل کلیک کنین بین این جای ایره یک ذره پایین بیارین. از قسمت ها میشه که بازم پایین بین کش کنین تا مقدار تکستان زیاد شود. از قسمت پایین بین ایره با آخر برسانین، باز هم به همین شکل. و شما میکنید کنترل سی و از اینجا کنترل وی به خاطر بیشتر بودن تکست. بعدش هم روی ازی کلیک بکنین بین جمع پایین تا میتونین کنترل ای سی و وی یک کمی هم میره سمت راست. اگر خواستین که فونتشون تغییر بتین فقط روی تایتل کلیک کنین بین از اینجا و خیلی راحت ایره بگیرین رگولر. ایره انتخاب میکنیم، ایریال میگیرم ما و ایره برش میگم که رگولر باشه. در این میان کاری دیگه که شما میتونین بکنین ای است که ایره کم پایین برین یک تکست بگیرین اینجا هم برش بگین نواسط باشد. از اینجا بگین بولد و از اینجا بین بگین که رنگش هم فرق داشته باشد. میشه لینیر بگیریم و ایران بریم اینجا، ایران دبل کلیک کنیم بگیم رنگی ایران کلیک ایران کلیک. بعدش هم میره یک کم برابر کنین و بین کمی هم بزرگتر. حالی هم اگر خواستین سرعتش بیشتر باشه ایره کم کنین دیوریشنشه. اگر خواستین سرعتش آهسته تر باشه تایمش بیشتر کنین. این بود از روی تایتل، رول تایتل در برنامه آدوب پریمیر. و تا درس بعدی خداحافظتان، شاد و سلامت باشین. خوب منتها لایک و کامنت و شیر و سابسکرایب و غیره یادتان نره. شاد باشین.